guess what follows? Either more good news or shit, really bad news. میگه وقتی خبر خوبی تو زندگی میاد، حالا اشاره داره به اون چک 10,000 تایی که فعلا گرفته، میگه که اتفاقی که بعدش میفته یا یه سری خبرهای خوب بیشتر هست یا یه سری اتفاقات خیلی بد. Watch this. Guys, cameras up. خب اینجا در واقع روز 13 هست و یکی از اون افراد تولید کننده برنامه به بقیه میگه که دوربین روشن کنید. برای اینکه با گرانت میخواد صحبت کنه، با گرانت کاردون. دقت کنید که روز 13 هست الان. We're shutting down because of COVID. و اینجا بهش میگه که ما همین الان یک تماس دریافت کردیم. به گرانت کاردون میگه، یکی از مسئولین در واقع ساخت و تولید این برنامه، میگه که ما باید این برنامه رو همین الان متوقف کنیم به خاطر کرونا. You got to shut down. We don't have a choice. گرانت کاردون میگه که شما باید متوقف کنید و اونم میگه که ما انتخاب دیگه ای نداریم، راه دیگه ای نیست. So we're putting a big pause on this. و اینجا هم نوشته در واقع روز 13 تولید این برنامه در واقع میلیاردر مخفی یا Undercover Billionaire مجبور شدن که این برنامه رو به خاطر کووید متوقفش کنند. I'm worried too. I'm concerned too. But I want to see this thing through. اینجا با هم بحثشون هست و گرانت کاردون داره باشون بحث میکنه. میگه که منم نگرانم، منم به هر حال کرونا اولش هم بود، فکر کنید چقدر همه چیز وحشتناک و ترسناک بود. میگه که منم به هر حال ترسیدم، منم نگرانم، منم دغدغه‌مو دارم، ولی من میخوام این برنامه رو تموم کنم. And me stopping right now, right while I got going on, like I finally got some traction. میگه و اینکه همین الان من تو این شرایطی که یه عالمه افراد رو جذب کردم به سمت خودم، کاروبارا راه انداختم اینجا، این که الان متوقف کنم اصلا برام مثلا جالب نیست، این کارو نمیخوام بکنم. I just took 10 grand from a guy. من همین الان $10,000 از یکی گرفتم. I need to stay here and deliver for him. میگه من باید اینجا وایسم و خدمات بهش بدم. I know. I got orders. اونم بهش میگه که میفهممت، ولی من دستورات به من رسیده، به من دستور دادن و منم باید اونها رو اطاعت کنم. I don't know what's going to happen next, but I got to send the crew home right now. میگه نمیدونم چه اتفاقی قرار بیفته، ولی باید تمامی کارکنان اینجا رو بفرستم خونه. You may have to go to a different city and start over. بعد میگه که شاید مجبور شیم بریم یه شهر دیگه و از اول شروع کنیم. What? کاردون میگه چی میگی؟ Crazy? شما دیوانه اید؟ I can't be jerked off on my schedule here. میگه من نمیتونم اینجوری از این ور به اون ور منو ببرید و نه، اینجوری نیست. When I leave, I may never come back here. میگه من زمانی که اینجا رو ترک کنم هیچ وقت ممکنه دیگه برنگردم. Yes. Stupid. خوش بهشون میده داره. I'll never do this again. هیچ وقت دیگه این کار انجام نمیدم. Look, like when I'm walking away right there, I'm telling you, I'm not coming back to Pueblo. Just so you guys understand what was really going on with me right here, right now. Now, I do come back, obviously, because we got another 13. دوستان برای همه خش داره صدا؟ اگه تو چت بنویسید. صدا اوکی. اوکی. اینجا داره توضیح میده و میگه که من واقعیت شاید اوکی درسته برگشتم میگه، ولی واقعا اون لحظه که این صحبت ها بود من هیچ تصمیمی برای برگشتن نداشتم. segments to show you on Discovery Plus. You can go there and watch the whole thing right there. But right now, as I walk away, I'm never coming back. This is over. I just wasted 10 days of my life. من 10 روز زندگیمو اینجا در واقع هدر داده بودم و من صحبتم اونجا این بود، یعنی فکرم اینجا بود که اگه برم دیگه بر نمیگردم. اوکی درسته بعدها برگشتم و بقیه‌شو تکمیل کردیم، ولی اون لحظه انقدر عصبانی بودم و ناراحت بودم که هیچ وقت قصد برگشتن نداشتم. این شکلی میشه نگاش کرد که واقعا خدمتتون عرض کنم که چقدر این اتفاقی که اونجا افتاده اتفاق سختی بوده. And I just took a check from a guy for $10K. I got an agreement
to earn 15% of the upside of his business, and I got to leave town, which means what? میگه من تازه یه چک گرفته بودم از یه نفری که باید 15% در واقع 15% روی فروش بیشتر اون شخص رو قرارداد بسته بود. میگه من تا 1000 تا پیش گرفته بودم و قرار بود براش کار بکنم، کمکش بکنم فلان. چجوری من مثلا میتونستم اونجا رو ترک کنم؟ یعنی نمیشه که. When I come back, do I need to start over? And this effing guy's telling me, this little short dude from Discovery. میگه و این آدم کوتوله‌ای که میبینید اینجا داره به من میگه که بیا از اول شروع میکنیم. Telling me, hey man, you might have to go to another city. I'm like, another city, bro. I'm never doing this again. به من میگه که برو یه شهر دیگه شاید بخوایم انجام بدیم از اول. مگه میشه همچین چیزی که ما بریم دور از اول انجام بدیم؟ من انجام نمیدم. You know, they forgot to tell you that I had lockjaw because میگه دیگه بقیه‌ش هم یادشون رفت بهتون بگن که من فکم یه جورایی یه قفل کرده بود به خاطر اون 10 روز و اتفاقاتی که افتاده بود، استرس اون روز. یعنی میگه یه سری مریضی‌هایی حتی من گرفتم. this. My neck's jacked up too. میگه گردنم درد گرفته بود به خاطر اینکه اون تشکی که روش میخوابیدم تو اون ماشینه سخت بود، سفت بود. Years later, my neck still can't turn. That's as much هنوز گردنمو نمیتونم در واقع انقدر میتونم کج کنم. as I can turn my neck either way right now still today because of that damn mattress and because it's 15 degrees outside and I don't have a heater and I'm grinding my damn teeth. در واقع هوا گرم بود و در واقع اونجا خدمتتون عرض کنم که بعضی وقتا سرد بود. حالا سردیه رو میگه و بیرون گرمایشی نداشتم و من باید دندونامو رو هم محکم فشار میدادم و دندونام دوتاش خراب شد و بعدها مجبور شدم دوتا از دندونامو درست بکنم. Until I had to have 2 root canals because I grinded down on my jaw so much. They don't tell you that. And I اینا رو هیچ کدوم بهتون نمیگن. literally think if PTSD is real, I got it. It's called میگه و آخرین مورد اینه که اگر PTSD واقعا هست، PTSD یعنی به انگلیسی مریضیه و زمانی که اتفاق ترسناکی، وحشتناکی، اتفاق ناگواری برای یکی میفته، اثرات اون روی فرد میمونه. حالا به انگلیسی میشه Post Traumatic Stress Disorder. ولی این میگه که اگر PTSD واقعیت داشته باشه، من اون رو گرفتم، ولی به شوخی به جای پیش که هست Post Traumatic یعنی بعد از یک اتفاق ترسناک یا حالا ناگوار، به جاش اسم شهره رو که اونم با پیش شروع میشه به جاش اونو میگه Pueblo Stress Syndrome. Pablo Stress Syndrome، یعنی مریضیه رو به این شکل میگه. Okay? Still feeling it. Almost که هنوزم تو وجودم حسش میکنم. wrecked my marriage. میگه یه جورایی داشتم ازدواج و زندگی خانوادگیمو حتی خب تحت تاثیر قرار میگیره وقتی پا میشی میری یه جایی و دور از خانواده. اونم اینی که میگه یکی از اصول زندگی من این بوده که هیچ وقت دور از خانواده‌ام نباشم و میگه به هر حال لطمه به زندگی شخصیم زدم. 13 روز مثلا گذشته، حالا به من میگن که میریم از اول شروع کنیم. Being in Pueblo for 10 days. And now they're telling me, cut the show, stop. Me and Discovery would get in a massive fight the same day this happened. میگه که حالا به من میگن که استاپ کن. اون روز من با شبکه در واقع دیسکاوری وارد دعوای خیلی شدیدی شدم. Literally, the little dude, I said, hey, let me call Discovery. I want to talk to him. I'm on the phone with the executives saying, let's just keep shooting it. I'm fucking crazy now, okay? میگه که آره من رو تلفن بودم و داشتم گفتم بگیر مسئولتون و رئیستون، من میخوام با اون صحبت بکنم و داشتم به اون میگفتم که ببین اینو من ادامه میدم، بیا همینجا ادامه بدیم، فیلمبرداری ادامه بدیم و انجام بدیم. فکر کن توی کرونا که همه چی داره بسته میشه. میگه من دیوانه بودم، گفتم آقا ادامه بدیم. Let's just keep shooting. I'm gonna stay. Grant, من بهشون گفتم که اوکی من میمونم. we can't do that. We have liability issues, insurance issues. We have all kind of, we have و اونا به من میگفتن که گرند ما نمیتونیم انجام بدیم، ما یه عالمه توی مسائل میفتیم و باید به دولت پاسخگو باشیم. بحث بیمه هست، بحث نمیدونم تعهداتمون هست، دستوراتی گرفتیم، قانونی که گذاشتن، اینا نمیتونیم همه اینا رد کنیم. to stop. I didn't even think COVID was a real deal yet. میگه من تو اون لحظه اصلا فکر نمی‌کردم کرونا یه چیز جدی واقعی باشه. This is mid 2020. میگه تقریبا سال 2020 دیگه
اون اوایلش که شروع شده بود که خب هنوز شاید اوکی به هر حال تو شهرهای مختلف کشورهای مختلف قوانین سفت و سختیش کم کم اتفاق افتاد و میگه به هر حال تو اون بازه میگه من یکی از اونها بودم که فکر می‌کردم اصلا واقعی نیست. COVID hadn't been rolled out. In less than a week the entire country will be shut down. میگه بعد از اون روز کمتر از یک هفته کل کشور بسته شده بود. یعنی امریکا شات داون شده بود. Entire country. 40 million people will be let go and 40 میلیون حالا آدمی که حالا کارمند و اینا بودن فرستاده شده بودن خونه هاشون. at this point I don't even think COVID's a real thing. I think it's I don't know, they were calling it something from China, something about Wuhan. I don't even میگه که من ولی تو ذهنم تو اون هفته تو اون روز هنوز به هر اتفاق نیفتاده بود، جدیت نشون داده نشده بود. من فکر می‌کردم که یه چیز الکی از چینه، مثلا تو چینه. No, nobody knows anything. There weren't any signs yet. There weren't any masks yet. I'm thinking هنوز بحث ماسک و نمیدونم این نشونه های کووید و اینا هنوز نبود. bullshit. I'll just do it. Now من میگفتم بابا گوره باباش، من که انجام میدم. I'm telling Discovery insane that I was, okay? It's complete denial. میگه من کاملا همه چیز رو رد کرده بودم و الان میگه که خب درستم نبود. منظورش نیست که درست بوده یا حالا اشتباه بوده رو کار نداره، ولی میگه که خب من داشتم واقعا مثل دیوونه برخورد میکردم. I'll just stay and do it anyway. من خودشم مسخره میکنم، میگه من وای میستم و انجام میدم، اصلا برام مهم نیست، من این شو رو ادامه میدم. And they're like, there's not going to be any cameras here to shoot you, bro. و اونا به من گفتن که ببین اگر میخوای کارو بکنی هیچ دوربینی اونجا نخواهد بود که از تو فیلم برداری کنه. Don't you understand? I'm like, I'll do it on my phone. And they're بعد من پیشون میگفتم من با دوربینم فیلم میگیرم like, yeah, we're not going to do that, okay? و اونا میگفتن که نه ما اینو قبول نداریم. It's over, Grant. It's over Grant، یعنی تموم شد. And I'm literally F-bombing them. و میگه منم با فوشای آب کشیده و مثبت 18 بمبارونشون میکردم. I'm like, not only am I not coming back, Discovery Channel is never going to do anything with me ever. و من همیشه و همش میگفتم که اوکی من بر نمیگردم، دیسکاوری شبکه شما هم هیچ برنامه دیگه نمیتونه با من داشته باشه. Yeah. Well, if you want to see how the whole show rolls out, okay, we're going to give you behind the scenes at GCTV. You can also see the unedited or the way they cut it over at Discovery Channel on Discovery Plus. Watch it where you want. I'm going to unpack it for you here. I hope you're enjoying it. Make sure you subscribe to GCTV.com. و اینجا هم میگه که اگه دوست دارید بیشتر مثلا اینا رو ببینید و فلان میتونید تو شبکه جی سی تی وی ببینید، میتونید دیسکاوری پلاس ببینید، ولی اینجا به هر حال من دارم براتون به شکل خیلی خوبی باز میکنم که چه اتفاقی افتاد. We're going to bring you, I don't know, I think we got 9 shows in production right now. The Real Estate Kings in production here. We got many moguls in production. میگه که اینجا ما برنامه زیادی رو یه حالت تبلیغاتی داره الان که داره صحبت میکنه. شاید هدفش تبلیغات نیست، صرفا در واقع در اختیار قرار دادن اطلاعات هست، ولی میگه ما چند تا شو دیگه هم داریم الان اجرا میکنیم. How to get rich in America is being shot here. چجوری تو آمریکا در واقع پولدار شید یا در واقع غول املاک. این اسم برنامه‌ای است که اینجا داره الان اتفاق میفته و داره ضبط میکنه و میگه که شما میتونید روی اون شبکه ببینید. A show called Whatever It Takes is going to be insane. Another show called The Hustle House with me and Rick Ross where we basically break 16 entrepreneurs down. All kind of great. که برنامه دیگه که 16 تا از کارآفرینان موفق رو با یکی دیگه از افراد در واقع با هم دیگه این برنامه اجرا میکنن، دعوت کردن، باشون صحبت میکنن. داره چند تا حدود فکر کنم 6 تا برنامه هست که مثل این برنامه که الان داریم با هم میبینیم. دعوت کردن یعنی اجرا دارن میکنن و داره اونجا فیلم برداری میشه، داره اینا رو تعریف میکنه که تو این میتونید تو این فضا ببینید. Stuff happening. So make sure you subscribe to the channel. If you're enjoying this, give me میگه که تو این در واقع سابسکرایب کنید تو چنلش. a shout out. And I'm glad to deliver this to you. I'll see you in the next segment. و میگه که خوشحالم که این برنامه رو من دارم انجام میدم و اینا برای شما به هر حال یه ارزشی هست، میتونید ازش استفاده بکنید و اینا. این تیکه آخرش یه حالت تبلیغاتی داشت که زیاد اهمیتی نداره. میامی فلوریدا. When I started my 90-day challenge, I didn't know COVID would get so serious. میگه وقتی من چالش 90 روز رو شروع کردم فکر نمی‌کردم که کرونا انقدر جدی باشه. الان اینجا برگشته خونش دیگه چون فیلمو متوقف کردن. یک کوچولو واقعا بهش فکر کنید.
و یک فرد موفق ببینید که تو این شرایط افتاده. این نیست که برای افراد موفق اتفاقی نمیفته، برای اونا خیلی اتفاقات عجیبی هم اتفاقا میفته. تو اون لول زندگیشو ول کرده بود، اینو شروع کرده بود، بعد کرونا پیش اومد. بنابراین ببینیم چیکار میکنن اونا. So fast. I had no choice but to go home to Miami, wait till I can get back to work. میگه من هیچ انتخابی نداشتم، راهی نداشتم مگه اینکه برگردم میامی خونم تا دوباره شانس اینی که بتونم برگردم یا اینا. بعد وای میسادیم دیگه، هم بعد منتظر میمونیم. I let go of 42 people. I would literally hire these people back right now. Today, 3.3 million unemployment claims went in. اینجا در واقع یه سری برنامه‌ای که در واقع یه سری ویدیوهایی که خود گرند کاردون حالا تو زمان کووید توی اینستاگرامش فعال بود و استوری میذاشت، توضیحات میداد تعداد افرادی که در واقع اخراج شده بودن، آدمایی که از کار بیکار شده بودن. و اون زمان گرند کاردون من یادمه در واقع افراد رو استخدام میکرد و همیشه یک شخصیت ضد جریان داره. مثلا توی امریکا داشتن آدم‌ها رو اخراج میکردن، اون داشت شروع کرده بود به استخدام، میگفت آقا مثلا سی ویاتون رو برای من بفرستید فلان فلان، و داشت همش به آدم‌ها مثلا میگفت این کارو بکنید اون کارو بکنید. حالا از اون زمان‌ها یه سری اینجا استوریاشو یا حالا ویدیویی که گرفته بوده رو اینجا داره وسط این برنامه پخش میکنه که حال هوای خودش رو تو اون زمان و حال هوای شرایطی که بود رو اینجوری نشون بده. I'm dealing with 8,000 tenants that don't know if they could pay their rent. So the whole world is in upheaval. But any chance to be with my family is a blessing. مثلا اینجا داره میگه که خیلی شرکت‌ها عمل اخراج کردن فلان فلان، ولی تمام کسانی که توی سازمان در واقع کاری من هستند و سرمایه‌گذاری، یکی از کارهایی که حالا داخل پرانتز میگم، یکی از چیزایی که میشه با گرند کاردون انجام داد اینی که گرند کاردون سرمایه‌گذاری هایی رو قبول میکنه و افراد میتونن از چند هزار دلار تا چند صد هزار دلار تا میلیون دلار باهاش سرمایه‌گذاری کنن و گرند کاردون سود بهشون میده. کاری هم که گرند کاردون میکنه میاد یه پروژه رو مشخص میکنه، مثلا میگه این پروژه ساختمانی، این مجتمع، اینو داریم میخریم، این برنامه‌مونه، این کارا میخوایم بکنیم، هر کی میخواد بیاد وسط میتونه مثلا 25000 تا بده و حالا توی اینستاگرامش تعلیقاتش هست، افراد میتونن استفاده کنن. و اینجا داره میگه اونایی که توی فضای کاری با من بودن خیلی شانس داشتن، چون اونا یه جوری دیگه داشت زندگیشون میرفت جلو، سود میکردن و کرونا اونقدر در واقع زندگیشون رو نابود نکرده بود. Let me help you out as your teacher, okay? 9 minus 4 is what? اینجا داشته به دخترش در واقع به سابرینا کاردون که ایشون هم یک پیج خیلی قشنگ اینستاگرامی داره، میتونید اونجا دنبال کنید ایشون رو. سن 11 سالگی میگه اینجا داره بهش ریاضیات میده و به هر حال به عنوان معلم بچه‌ش. Oh, we're doing minus. I thought it was this. No, it's minus. No, Papa, that's no. Yeah, it's a minus. Not. Look, right here, minus. Yeah, but this doesn't look like a minus. That's fine. It is a Okay, minus, it's okay? fine. سر علامت منها با هم داشتن بحث میکردن و مشخص بود که احتمالاً گرند کاردون اشتباه داشت میکرد و دخترش درست میگفت و بهش میگفت که مثلا بابا این علامت منها نیست، اون علامت منهاست. بعد دیگه حالا بابا هم داشت جواب میداد. So before we get started here, I'm going back to Miami. Show has been shut down. It's time out time. میگه خب من تا اینجا اومدم راه بیفتم تو این پابلو، هنوز به جایی نرسیده بودیم، تا استارت زدیم، تا یه چیزایی شروع شده بود، مجبورم برگردم میامی و همه چیز متوقف شده بود. And it's ugly, man. I'm pissed. این خیلی it's ugly به معنی اینه که خیلی زشته، ولی مثلا منظورش اینه که خیلی بد بود، یعنی اصلا چیز اتفاق خوبی نبود اینجوری. Off. I'm never going back again. I can't wait to see my family. Can't wait to hug them and be with them. میگه که من گفتم اوکی من میرم دیگه هم بر نمیگردم، دلم برای خانواده‌ام تنگ شده، برم بچه‌مو بغل کنم، برم خانواده‌مو بغل کنم. But I'm literally like for sure 100% never going back to Pueblo. اون موقعی که این اتفاق افتاده بود بسیار مطمئن بودم که به هیچ وجه بر نمیگردم دیگه. At this point, that's what's going on in my mind. Now Discovery این چیزی بود که تو ذهنم داشت حرکت می‌کرد. Channel's not with me, so they don't know what's going on in my head. In fact, the first clip you see here will be like 2 or 3 weeks after that, okay? They don't know that I'm coming back. They don't know if I'm coming back. They don't know if the world's going to go to hell. میگه نه اونا میدونستن که مثلا برمیگردم، نه من میدونستم که قرار برگردم، نه کسی میدونست این
دنیا تموم میشه، اصلا هیچی مشخص نبود. داره به ما میگه که حس بیشتری نسبت به اون شرایط داشته باشیم. My kids are just happy to have me. بچه‌ام خوشحال بودن که البته من داشتم برمیگشتم. I'm destroyed emotionally. I'm just میگه من از احساسی نابود شده بودم، ولی beat up. 10 days of my life wasted. 10 روز زندگیم کاملا هدر رفته بود. In Pueblo, Colorado, we got this big threat of COVID coming on. و تو این تهدید خیلی بزرگ کرونا حالا وسط بود، اونم استرسش بود. Millions of people are being let off from work میلیون ها آدم از کارشون بیکار شده بودن. right now. I'm trying to keep my own business going. من کنار همه اینا داشتم سعی می‌کردم بیزنس‌های خودم هم سر پا نگه دارم. I just wasted 10 days of my damn life away from my family, away 10 روز از خانواده‌ام دور گذروندم. from my business. I'm از تجارتم دور موندم. second guessing everything. من حالا به همه چی دارم شک میکنم. You don't see this, but my jaws all wrecked. My شما اینا رو خب ندیدید، ولی فک من مشکل دار شده بود. teeth are all messed up. دندونام به هم ریخته بود. My neck's jammed up from گردنم گرفته بود. these 10 days of sleeping on a damn hard mattress. به خاطر اینکه 10 روز روی یک تشک خیلی سفت خوابیده بودم. And then I get a phone call from these freaking wackos over at Discovery saying, hey, you know, we don't know. We think we might go back. و فکر کنید تو این شرایط من یه تلفن دریافت میکنم از این آدمای دیسکاوری شبکه که اوکی ما واقعا باید ول کنیم اینو، نمیتونیم ادامه بدیم، نمیدونیم بعد چیکار کنیم. خب شاید اینجوری شده بود دیگه. We don't know if we're going to go back. We could go back. I'm like, hey. و به من میگن که ما شاید دوباره برگردیم، شاید بریم اینجا دیگه شروع کنیم، شاید هم برنگردیم. منم بهشون میگم که I got something for you. In fact, I got 2 of them. منم بهشون میگم من یه چیزی براتون دارم، در واقع 2 تاشو براتون دارم و اینجوری انگشتاشو بهشون نشون میده. Boom. I ain't never going back. من به هیچ وجه بر نمیگردم. Let's get to the show. میگه بریم بقیه شو رو ببینیم. Now that Pueblo is open back up, it's time for me to go back and resume my 90-day challenge. میگه وقتی که پابلو باز شد، در اولین فرصتی که باز شد، من باید برمیگشتم به پابلو، به اون شهر و برنامه‌مو ادامه میدادم. I'm going back at the worst possible time. This will be the worst economy since. میگه من تو زمانی برگشتم که بدترین زمان ممکن بود. اقتصاد در بدترین حالت خودش قرار داشت. The Great Depression. But I always finish. بعد از Great Depression، اون Great Depression معروف توی بحث اقتصاد توی دنیا، توی امریکا، میگه این بدترین اتفاقی بود که از اقتصادی، شرایط اقتصادی در اون همون حد بد بود و من بعد حالا برمیگشتم به پابلو ادامه برنامه رو میدادم. فکر کنید. Where'd I start? Don't be sad. Love you. ازشون خداحافظی میکنه، میگه دوستتون دارم. I'm going back to Pueblo to prove that anyone can start a business, no میگه که من دارم برمیگردم به پابلو که بیزنس ادامه بدیم. matter the circumstances, even in the middle of a pandemic. در وسط پاندمیک، تو این شرایط. I'm going to remind people by what I do that they can do greater things no matter the میگه من دارم به شماها یادآوری میکنم که شما میتونید کارهای فوق‌العاده و خارق‌العاده انجام بدید. مهم نیست چه اتفاقی داره میفته. struggles facing you. I'm doing this for Americans that have given up, that don't میگه اینو من برای آمریکایی‌های انجام دادم که تو زندگی ناامید شدن، have much, that don't believe in themselves که چیزی تو زندگیشون ندارن، که به خودشون باور ندارن. much, because that used to be me. و این یه روزی تو زندگی واقعی من قبل از اینکه بشم گرند کاردون سالها پیش، واقعا من همون آدم بودم و امروز اومدم که به آمریکایی زیادی که تو اون شهر قرار دارن کمک کنم با این در واقع شویی که اینجا می‌بینید. Before I left Pueblo, I had a lot of momentum going. میگه قبل از اینکه من پابلو رو ترک بکنم، این بحث کرونا، خب مومنتوم خوب ایجاد شده بود. The deal. Sold the truck. ماشین رو فروختم. You're in? All right, اینجا با این قرارداد بست. $10,000. I closed Matt on $10,000. $10,000 از مت گرفت. I didn't deposit the check for Matt. I got it in my back pocket right میگه ولی من چک رو نبردم بانک نقدش کنم. now. Hopefully he still go. Now the other issue میگه که ولی امیدوارم که هنوز اوکی باشه همه چی. is this. My plan is to get my kids and my wife into Pueblo. So that's all to be figured out. If I میگه به هر حال این سری میخوام که حتما بچه‌مو بیارم توی پابلو، به خاطر اینکه
و بعد باید بشه فکری بکنم. Can make this work. This is going to be an unbelievable inspiration to a lot of people. و اینجا تو هواپیماست دیگه، اون زمانی که داره میاد، هواپیمای خودش هم هست، با هواپیمای خودش با این وضعی که دیدید پا میشه میاد اون در واقع شهر و عوض میکنه و با یک ماشین مثلا قراضه برمیگرده توی بقیه ادامه ماجرا و میگه که اگه من بتونم این برنامه رو به نتیجه برسونم میدونم که برای خیلی الهام بخش خواهد بود. ببینید هدفش چیه اونجا. When I left, I stopped my clock at day 13. Now I'm picking back up at day 14. میگه اون روزی که شنبه چیز متوقف شد روز 13 هم بود، امروزی که شروع میکنیم اسمش میشه روز 14 هم. But I've lost all my این هواپیمای شخصی گرند کاردون دیگه، اون جی سی علامتشه، جی یعنی گرند، سی یعنی کاردون. momentum. Goodbye, highfalutin life. Hello, homeless Lewis. اینجا میگه که مثلا خداحافظ، مثلا گرند کاردون پادشاه، خب اونجا ببین دیگه با هواپیما و ایناست دیگه، و اینجا میگه که داره میاد پایین میگه خداحافظ مثلا اون گرند کاردون و سلام ای لوئیس بیچاره و بی خونه و بی خانمان، یعنی از خود ثروتمندش خداحافظی میکنه به این خود جدیدی که الان باید باشه و بی خانمان هست سلام میکنه. Yeah. God damn, that cut was terrible though. Look, guys, look, there's so much missing here. Let me just میگه خیلی چیزا رو بهتون نشون نمیدن و اعصابش خورده از این قضیه. stop this. Time out, okay? This is crazy. So this is what really happened, and this is why this is so important for me to unpack this with. میگه اتفاقاتی که اونجا افتاده بذارید بهتون بگم و برای من خیلی مهمه که شما دقیق بدونید چه اتفاقی داشت میافتاد، چون توی برنامه دیسکاوری به شما همه چیز نشون ندادن. 10 days into Undercover Billionaire, they said, "Hey, stop because of COVID." Now you میگه 10 روز گذشته بوده از برنامه‌ای که ما با استارت زده بودیم، اینا اومدن گفتن استاپش کنید. got to go back a couple years ago. Nobody really believed in COVID. اگه چند سال برگردیم عقب اصلا کسی باور نداشت به کرونا. People were kind of freaking out all over the place, but nobody really believed. We didn't know yet. We didn't know about the mask, the 6 feet, the vaccine. There was میگه هیچ اطلاعات اون زمان کسی نداشت. اوکی آدما خیلیشون ترسیده بودن شاید، ولی بحث واکسن، نشونه‌ها، ماسکی که بعد میزدیم اینا هنوز نشده بود. not booster shots. None of this was happening. Ivermectin. There was nothing, you know, where people weren't at the heightened, more intelligent level about what COVID was. We didn't know anything. I'm coming home. I fly home. I think it was on a Wednesday. میگه من داشتم برمیگشتم. فکر میکنم چهارشنبه بود. Let go a department. I referenced the department. I let go of a department, and 42 people, it was a marketing department, shot all of them in the head, killed an entire department. It was probably the first 42 people out of the 3.8 million people that get let go over the next month or so. I probably fired the first people in America. میگه من به محضی که برگشتم اولین کاری که کردم، حالا این جدای از اون توضیحاتی که قبلش بهتون دادم که شروع کرده بود به استخدام و اینا، میگه تو اون لحظه که خیلی ترسیده بودم دیگه، میگه شرایط واقعا کسی نمیدونست، 42 نفر از دپارتمان مارکتینگ هم گفتم برید و شاید من اولین کسی بودم که توی امریکا این کار کردم. Okay? Now I'm telling you that because it tell you how scared I was. اینا رو بهتون میگم به خاطر اینکه بهتون میگم چقدر ترسیده بودم. Remember, I went from this undercover project that I believe I won't be going back to do. میگه دقت کنید که من از این برنامه آندرکاور میلیاردر مخفی که داشتم تو این 10 روز انجام میدادم، خب در واقع از تو این یهو اومده بودم بیرون. میگه خواهد بگه شرایطم چقدر بد بود و با خودم تصمیم گرفتم هیچ چیزی که بر نگردم بهش. The way they cut it, it looks like it's 2 weeks. It was 3.5 months. میگه سیستمی که اونا کاتش کردن انگار 2 هفته است، ولی 3.5 ماه بعد من برگشتم. Before I went back, just so you know the truth of the situation. که بدونید حقیقت به شما و بدونید واقعا چه اتفاقاتی افتاده بود. And you deserve to know how this show was cut. میگه و شما این حقتونه که بدونید که این شو چجوری کات شده. I wasn't gone 2 weeks. I was gone 3.5 months. میگه من 2 هفته این توقفه نبود، 3.5 ماه بود. So I didn't even know if I was going back. I just knew من حتی نمیدونستم که برمیگردم. my own business was getting hammered. من بیزنس خودم داشت بهش فشار می اومد و
تحت فشار بود. 3.5 million, 3.8 million people get let go. I lose a department. I have یکی از دپارتمان رو بسته بودم، داره شرط سخت اون زمان تجارت خودشون بود. 8,000 apartments, and I'm worried and being told every single day that they're not going to be able to pay their rent. People aren't moving around the country. و میگه در واقع 8,000 تا آپارتمان توی سیستم کاری من هست و از ما اجاره میگیره گنگکارا. در واقع یکی از کارهایی که میکنه میاد مجتمع میسازه، اجاره میده. و میگه که من همش نگران بودم که بگن اینا نمیتونن اجاره هاشون رو بدن. The government hasn't offered the PPP loans yet. Like the میگه دولت یه سری کمک‌هایی باید میکرد، هنوز اونا رو نداده بود. world is going crazy. I'm دنیا داشت خراب میشد، این دنیا داشت به شکل دیوانه کننده جلو میرفت. worried no longer after about maybe 3 or 4 or 5 days of being with my family. I'm not even thinking about Undercover Billionaire a week later, 2 weeks later, 3 weeks later, and then I have to get a phone call. Hey man. میگه من اصلا دیگه راجع به این برنامه دیسکاوری فکر نمی‌کردم تو موقعی که بعد یه تلفن به من شد. Man, can you shoot some video keeping us getting us back up to date? یه در مسخره‌شون می‌کنه. میگه من گفتم که میشه بریم و ادامه بدیم و این برنامه رو تمومش کنیم. About what you've been doing. They don't even know, the production company nor does Discovery Channel even know if we're ever going to go back and shoot this show. میگه حتی اونا هم که خودشون برنامه دیسکاوری رو داشتن میساختن نمیدونستن که اصلا ما دیگه میریم نمیریم میشه نمیشه. میگه یعنی شرایط انقدر تو هوا بود. I'm just giving you behind the scenes to unpack it. میگه من فقط دارم پشت پرده رو بهتون میگم که حس کنید چه اتفاقاتی داشت میافتاد. I've wasted 10 days of my life. I've forgotten about those 10 days. Now من 10 روز زندگیمو هدر داده بودم. حالا فراموش کرده بودم اون 10 روزو. I'm back with my wife, my family and my kids. با خانواده‌ام بودم، حالا پیش بچه‌م، خانومم. I'm working on my business every day. هر روز روی بیزنس خودم داشتم کار می‌کردم. I'm in Miami. من میامی بودم. Literally every day we continue to work here for those میگه واقعا ما هر روز من کار کردم تو اون بازه 3 or 4 months before they call me. و تو این 3-4 ماهی که حالا قبل از اینکه اون دوباره به من زنگ بزنن من هر روز درگیر کار رو زندگیم بودم دیگه. شرط کرونا هم بود و سخت بود. I'm working every single day. I have police come into my offices right here in this studio. میگه من وای میسادم و کارم رو ادامه میدادم و هر روز پلیس میومد تو همین استودیویی که الان دارید میبینید. Hey, tell Mr. Cardone he's not supposed to be working. You guys میگه پلیس میگفتش که به گنگ کاردون بگید که حق کار کردن نداره، باید اینجا رو ببنده. remember those days? You're not supposed to be at work. I'm like, hey, tell him. My security guy, tell him. I told Craig, I said, Craig, go back out there and tell the popo that I said I know no. اینجا دیگه داره به هر حال با اون ادبیات خودش، نه اینکه حالا بگیم پایین شهری به معنای بی کلاس، ولی با اون لوتیگریش میگه که من به گاردای خودم میگفتم مثلا بهش میگفتم بد بابا جمعش کنید شما، من خودم همه چیزو میدونم و میدونم که نباید کار کنم ولی بتونم میگم که من بهتون گوش نمیدم، برید بابا اینجوری. And I ain't leaving, so go get. بعد به حالت شعر میگه اینا رو، میگه که بهشون بگید که من نمیرم، بنابراین گو خودتون برید، یعنی جمعش کنید برید. A subpoena if you got to, because I'm not shutting this business down. That و حالا بعدش دیگه خوب نیست و میگه که من اینجا رو نمیبندم، این ختم کردم. literally happened every single day میگه من این هر روز اتفاق میافتاد. for almost 90 days. And then I get a phone call, hey, will you come back? میگه فکر کنید هر روز این زندگی من بود. خب و حالا یه تلفن به من میشه که میگن که بیا این برنامه رو ادامه بدیم. Now, another thing they didn't tell you, they should have told you, they couldn't tell you. میگه حالا یه چیز دیگه که اونا بهتون نگفتن، نباید بهتون بگن، نمیتونستن بهتون And بگن they won't tell you, but I و شاید هم یه جورایی هست که نمیخواستن بگن. حالا انگلیسی چیکم سخته به فارسی. will is we went through a big negotiations about whether I would go back again. I'm like, ما یه دعوای خیلی سنگین داشتیم سر اینکه من اصلا برم یا نرم دیگه. I'm not shaving my head again. من گفتم که من دیگه کلمو نمیتراشم. I'm not taking any of your goddamn tests. I'm هیچ کدوم از اون تستایی که سر کرونا میگیره من نمیدم. not getting the vaccine. من واکسن نمیزنم. Okay, I'm going back on my terms. من برمیگردم ولی شرایط من تعیین میکنم. I will not be there the full 90 days. من اون 90 روز اونجا نخواهم بود کامل. I'm going to go back, and if I can wrap up the challenge in 30 days, I'll wrap it up in 30 days. و اگه بتونم تو یه ماه جریان رو جمع بکنم، یعنی $1,000,000 رو اوکی کنم،
این کارو میکنم که توی یه ماه برگردم. I was completely confident I could pull the deal off. میگه من خیلی مطمئن بودم به خودم، اعتماد به نفس بالایی داشتم که میتونم این کارو بکنم. بعد اینجا ببینید چیکار میکنه قیافشو. Kinda. این تو فرهنگ امریکایی یعنی که اوکی مثلا میگه میدونم که نشد یا نمیشد و اینا، ولی میگه من اینقدر مطمئن بودم. I really believed I could, but the problem is I don't know if that $10,000 check's going to be any good. میگه که نمیدونستم اون چک 10,000 تایی که گرفتم هنوزم اوکی، همه چی سر جاشه. With Matt, I never cashed the check. من هیچ وقت اون چک رو نقد نکردم. Okay, because I'm like, well, I can't rip a guy off at 10 میگه من خب نمیتونستم کلا سر یه نفر بذارم 10,000 تاشو بردارم. grand. I don't know if I'm going back. So I haven't cashed the check. I don't know if Matt's still in business. I اصلا نمیدونم که مت هنوزم تو تجارت هست، بیزینس هست، کاروبارشو داره یا نه. haven't talked to anybody. این بازم با هیچ کی صحبت نکردم. How do I go back? I've been gone 3 months. چجوری باید برگردم؟ 3 ماه دور بودم از این آدما. How do I even go back and tell the people in Pueblo, I'm back? میگه چجوری باید برم به مردم اونجا که منو میشناختن، دوستایی که بگردم برم بگم که من برگشتم. Cameras are here. دوربینا اومدن. How does this look? خب به نظرتون این چه شکلی به نظر میاد از دید اونا؟ Terrible. فوق‌العاده بد. Okay, cut back to the show. بریم توی شو. I definitely need to check in with all the players in Pueblo who helped me before in that first week and see who's going to help me now if they even want to. میگه من بعد برمیگشتم اونجا و با اون آدمایی که باشون آشنا شده بودم سریع یه تماس میگرفتم و ببینم که کی قراره با من ادامه بده. Matt, how you doing? زنگ داده به بعد و بعدش میگه blast from the past، مثلا مثل این که یه رعد و برق یه زمانی شده و تموم شده. بعدش میگه که در واقع اینجوری صداش میکنه. اون بهش میگه چطوری من؟ I just landed. بهش میگه که تو پابلو هستی؟ میگه آره تازه نشستم، یعنی همین الان تازه اومدم. I want to see if we could just pick it up where we left off. بهش میگه که میخوام ببینم میتونیم از جایی که متوقف شده بودیم ادامه بدیم. So I'll come by and see you, all right? You around tomorrow? Afternoon, I'm all good. بهش میگه که بیام ببینم، بعد میگه که افترنون فردا بعد از اون میبینم تو فلان اینا، داره با مت قرار میذاره. All right, I'll see you tomorrow. I'll see you soon. Have a good day. You know, in one day I went from a guy with a private jet to hoofing it across town and battling for basic survival. میگه تو یک روز من از کسی که هواپیمای شخصی خودشو داره تبدیل شدم به آدمی که داره برای اساسی ترین نیازهای زندگی باید بجنگه و دنبالش باشه. منظورش اینه که خب گران کاردون به این شخص که الان باید 90 روز این چالش داشته باشه، میگه توی یه روز من از این به اون انتقال پیدا میکنم. I forgot about all this shit, man. What's going on? How you doing, man? اینجا میگه که اون پایین ویدیوش اومد، میگه که حالا که ویدیو رو یه بار خودش داره میبینه، میگه که من واقعا همه این روزای سخت و مسائل واقعا یادم رفته بود. Now I got to go back and tell this guy I need a place to sleep again. میگه من دوباره باید برگردم پیش این آقای و بهش بگم که من یه جایی رو میخوام برای خواب. Without him, I would not have had a place to sleep. میگه بدون این آدمی که الان دیدیدش، برایان بود اسمش اگه اشتباه نکنم، میگه من جایی برای خواب نداشتم، اون به من کمک کرده بود. So how was your hiatus when you had to go back? Terrible. Yeah? Terrible. میگه که ازش بپرسی خب چی شد؟ فکر کن 3 ماه هیچ خبری بینشون نیست و اینو بهش میگه خب فوق العاده بد بوده. Like lockdown. We got shut down altogether. این داره بهش میگه آره ما هممون مجبور شدیم همه چیزو ببندیم. You didn't have any income. No, none. این بهش میگه که هیچ درآمدی نداشتی. اینا میگه نه. And then out of nowhere they said, "No, we're going to open up campgrounds." And it was like psychotic. Sold a whole bunch of people in California, Utah, Wyoming, Texas. Would you sell everything? We sold everything. همه چیزا رو فروختن و دارش میگه چقدر شاید سخت شده بوده فلان فلان. Wow. That's crazy. Happy to hear that Ryan's doing so well during these tough times. That means میگه که بعد حالا اینجا میگه که خوشحالم که به هر حال برایان تونسته مثلا بفروشه، یه کوچولو جلو باشه، مثلا یعنی خوب باشه برنامه‌اش. there's plenty of opportunity left in Pueblo. Just got to know where to look. But میگه که بازم موقعیت زیادی تو پابلو به نظر من باقی مونده برای کاروبار، فقط باید خوب آدم نگاه بکنه. damn, my RV's gone. I got nowhere. میگه که لعنت بهش، آروی دیگه نیست، یعنی دیگه من اون خونه رو ندارم، اون ماشینه بود که توش
میخوابید. همه رو فروخته بودم. To sleep tonight. What'd you do میگه من نمیدونستم اون شب بعد کجا بخوابم حالا. with the Jeep? Did the Jeep sell? Sold. My میگه جیپو چیکار کردی؟ جیپو فروختی؟ میگه جیپم فروختم. service manager bought that Jeep. Oh, okay. میگه که یکی از همین کارمنداش که باش کار میکنه اون میگه خرید. I got no wheels, no place to stay tonight. میگه حالا نه ماشین دارم اینجا نه جایی دارم که توش بخوابم. I've lost so much ground from where I was. Okay, let me know if I can do anything, all right? میگه در واقع اینجا هیچ امیدی براش نیست و بهش میگه که اوکی به من بگو اگر کاری میتونستم بعد انجام بدم اینا به من خبر بده. You're gonna be around, so. Yeah, great seeing you, man. Again, I can't thank you enough for everything you did for me. I didn't get what I needed, which ازش تشکر میکنه و میگه که من چیزی که دنبالش بودم اومدم پیش برایان. خب هیچ به خاطر اینکه در واقع خب کاری دیگه براش نمونده، نه یارو ماشین دیگه داره نه کار بهش میده و حالا در ادامه خواهیم دید که اینجا یک کوچولو هم به شک کرده، یعنی شک کرده که میگه این یارو رفته دیگه 3 ماه رفته بالا و پیدا شده. was a place to stay and some wheels, but I did come away with the fact that there's money to be made even during this raging pandemic. میگه ولی مطمئن بودم که حتی تو این با تجربه دیدم که اینجا میگه دیدم مطمئن بودم که باز هم میشه پول در آورد حتی داخل این پاندمی. Day one back in town, already a big fail. I'm paying. میگه که برگشت من به شهر همین اولش در واقع فیل بود، یعنی با شکست مواجه شده. For a damn hotel my first night, I've spent more money today. میگه مجبور شدم برای هتل رفت هتل دیگه و از پولا پرداخت بکنم. Than I spent the entire previous period I was here. میگه فقط همین بازی که تو هتل الان هستم و دارم پول خرج میکنم بیشتر از همه اون 13 روزی که دفعه پیش بودم خرج کردم. This is not off to a good start. این یک شروع خوبی نیست. Thank you, man. روز 15 The mask, I forgot about the. اینجا داره پول تاکسی هم میده، میبینید داره کم میکنه همینجوری. اون پایین پولاشه، اون 10,000 تا رو حذف کردن چون 10,000 تا رو نه تونست کاری بکنه نه نقد کرده و 10,000 تا رو نداره اینجا، برای از پولاش کم کردن. Damn mask. I had to wear the mask and I hated it. I told these people I'm not wearing a mask. میگه یکم مشکلات دیگه هم این ماسکی بود که باید میزدم و متنفر بودم از ماسک زدن و به اینا گفتم من ماسک نمیخوام بزنم. And then when I got there, I realized I hadn't shaved my head. Can't get discovered. So all of a sudden, the mask, the thing I don't want to do, is the thing that actually gives me a little cover. میگه حالا که من موامو نمیخواستم بزنم فلان فلان رسیدم اونجا، خب ماسکی که دوست نداشتم در واقع شده بود حالا بهترین راه برای اینکه من خودم رو پشت ماسک مخفی کنم به عنوان گرند کاردون که شناسایی نشه. In the marketplace, because I'm telling you, I don't want to shave my head again. به خاطر اینکه من گفته بودم من دیگه نمیخوام کلمو بتراشم. I like this look a lot better. میگه من این شکلی خودم رو بیشتر دوست دارم. I don't got the cash to sign a long-term lease. I got no credit. I am no one. میگه نه پول دارم نه اعتبار دارم هیچ کسی نیستم. Hey, Shelley Brady. Very Louis, nice to meet thank you, you. thank you, Louis. thanks a lot. اومده خونه میبینه حالا. Show me Yes. around, so, because I might. Absolutely. I really need something that I can bring my kids to, and I could Okay. office. میگه دارشون میگه که من یه جایی رو نیاز دارم که بتونم آفیس کار داشته باشم، بچه‌هامو بتونم خانواده‌مو بیارم اینجا. Out of the day, and I could bring people here and impress them, and this is a mansion. و بتونم آدما رو بیارم اینجا و به هر حال چشمشون رو بگیره. This is a historic mansion That's awesome. that has all been built brick by brick. What's up with all this food in the fridge? میگه داره توضیح میده راجع به این خونه که با آجر ساخته شده. فلان زیاد اهمیتی نداره اینا. Oh, yeah. Well, this is my roommates. Okay. These all are all right. my roommates. Okay. All My right. guys and girl roommates. Yeah, but how many people live here now? We have 4 upstairs. I'm not میگه چند نفر اینجا زندگی میکنم، میگه 4 تا gonna بالا. bring my family out to a place with roommates. I'm not a community kind of person. People Yeah. don't like me very long. میگه که در واقع اینجایی که الان هست و این میخواد الان بفروشه بالاش یه جوری آدم دیگه هم زندگی میکنن و اینا همه با همن و اینجا گرم میگه من نمیخوام خونه آدم با یکی دیگه هم زندگی کنم. Okay. So this was a failure. This won't میگه اینم که با شکست مواجه شد. work. I don't know what I was thinking even taking this appointment. Oh yeah, give me one of those. Being back with my wife and kids during the shutdown has made it clear to me that I have to get them back out here. میگه وقتی که تو این توقفه من رفته بودم پیش خانواده‌ام به من این باور رو داده بود، یعنی دیگه با خودم
تصمیم گرفتم حتما اگه برگشتم به پابلو حتما باید بچه‌مو بیارم پیش خودم. Thank you So so nice much. to meet you. Okay. Take care. Thanks. Bye-bye. خب اینم که This thing stopped in March. See, there's your timeline right there. I don't know if you guys saw that, but I told you we ended in March. March, I think it was 20th, 19th, something like میگه 19 یا 20 مارچ ما در واقع متوقف کرده بودیم برنامه رو that. This is July. و این برنامه که الان دارید می‌بینید ماه جولایه. March, April, May, June, July. 5 ماهو داره میشماره. مارچ، اپریل برج 4، می برج 5، جون برج 6، جولای برج 7 میلادی. یعنی مارچ 19 و 20 رها کرده بودن پابلو رو به خاطر این جریان کرونا و توی جولای برگشته بودن. So this is why I want to unpack this thing because 3 or 4 months, I lost 3 or 4 months. من 3-4 ماه رو از دست داده بودم. I lost the first 10 days. I lost the relationships. I lost همه اون ارتباطاتم رو اون 13 روز اول در روز اولی که یادم کار کردم میگه همه این از دست رفته بود. my RV. I lost the من اون آروی که توش خونم بود زندگی میکردم از دست داده بودم. Jeep. جیپی که توش زیر پام بود از دست داده بودم. This goes to show you. Look, you can start making moves, and it's going to come. It's like the tide. It comes in, gives you a little something, and then it takes you out again. مثل قشنگی میزنه. میگه این به شما یه درسی میده. زندگی این شکلیه. مثل یه موج دم دریا. این موج میاد، میرسه به ساحل. یه سری چیزایی انگار براتون میاره. ولی بعد یهو هم برمیگرده. همه رو ازتون میگیره. میگه زندگی این شکلیه. This is why I tell you about this 10x thing. It's real. میگه این 10x این ایده‌ای که گرند کاردون داره یعنی همه چیز 10 برابر بکنی میگه این واقعیه. Okay, I didn't plan on COVID. میگه من برنامه‌ریزی واسه کووید نداشتم. من برنامه نریختم که کرونا بیاد. I didn't plan on 3 or 4 months of not being میگه من جزء برنامه نبود که 3-4 ماه از این قضیه دور بشم back in the deal. و بعد از 3-4 ماه برگردم تو این برنامه. I didn't plan on losing the RV, getting من برنامه نبود که اون آروی رو ماشینی که تو زندگی می‌کردم از دست بدم. the RV, losing the RV. Like there's so many things the business plan does not prepare for. میگه واقعا این جملهش قشنگه. میگه بدونید که بیزینس پلن های شما زمانی که ما شروع می‌کنیم یه تجارت انجام بدیم، یه کار شروع کنیم، میگه اون بیزینس پلن شما خیلی از اون اتفاقاتی که خواهد افتاد توش نیست. اون موقع شما برنامه‌ریزی می‌کنید یه کاری انجام بدید و میرید جلو، ولی یه عالمه اتفاق میفته که هیچ کدوم تو بیزینس پلن شما نبوده و اصلا فکرش هم نمی‌کردید. میگه مگه من خواستم کرونا بیاد؟ مگه من خواستم بعد از 3-4 ماه دوباره وسطش برگردم؟ اومدم دیدم نه این هست نه اون هست، ارتباطات از دست دادم. میگه فکر می‌کنید اینا همه تو برنامه من بوده؟ So you have to do 10 times faster than you normally would because you know and I know as we unpack this. میگه بنابراین هر کاری که تو زندگی دارید انجام میدید 10 برابر سریعتر انجام بدید. 10 برابر جدی‌تر انجام بدید. برای اینکه نمیدونید چه اتفاقی بعداً میفته. از دست ندید زمان و انرژی رو. و من و شمایی که الان داریم اینو به این قشنگی داریم ریز به ریز باز میکنیم از هم دیگه، من و تو که میدونیم که الان پس چرا نباید 10 برابر انرژیمون رو بیشتر کنیم، 10 برابر سرعتمون رو بیشتر کنیم. Some bad shit is gonna happen, you know? دیگه بهتون میگم یه سری اتفاقات وحشتناک بعد اتفاق میفته وقتی که شروع میکنید به یه کاری. Shit happens. How many of you believe in that? Shit happens. این مؤدبانه نیست ولی میگه اتفاقات خیلی بدی میفته. Shit happens? Well, guess what? It does happen, and most people simply aren't prepared for. میگه بهتون میگم اتفاقات وحشتناکی میفته و بدونید که هیچ وقت و بدونید که اکثر آدما اصلا آمادگیشون ندارن. But the old shit happens. تمام هدفش از این تیکه آخرین بود که بدونید تو کاری که شروع میکنید اتفاقات که دوست ندارید میفته. برای اینجا دوباره به تاکسی پول پرداخت کرد. الان $1440 داره. I'm back in Pueblo starting all over again. Look, من برگشتم پابلو همه چیز از اول شروع my کردم. goal this week is to find a place to live, buy me some wheels. میگه که هدف من این هفته اینه که یه جا رو پیدا کنم که توی زندگی کنم، یه دونه ماشینی زیر پام باشه. Before I can even think about building this $1 million business. قبل از اینکه اصلا بتونم فکر کنم به ساختن بیزنس $1 میلیون. This is a risky move for me because as of right now I can't even afford the rent, but I'm hoping میگه خیلی ریسکیه برای من بخاطر اینکه در حال شرایط الانی که هستم حتی نمیتونم اجاره‌مو بدم. to meet with Matt after this and hopeful that the $10,000 that he wrote me before I left is still good. میگه بعد اون روز بعد از ظهرش تازه قراره با مت همدیگه رو ببینیم
و من تازه بفهمم آیا اون 10,000 تا چکی که به من داده آیا هنوز همه چی سر جاش هست که من بخوام ادامه بدم یا نه. Dude, I found this place online last night at the hotel. The owner gave me the lockbox code and told me. خب این یه جای رو آنلاین پیدا کرده، حالت مثلا هتل، ایر بی ان بی، هر چی اسمشو میذارید، که این قفلام هست، معمولا خیلی این رایجه. اصلا صاحبخونه نیست، همینو میتونه فرد بره اونجا و یه رمزی دم در میزنه، توش کلید در باز میکنه میره تو. و اینو آنلاین گرفته به عنوان جایی که الان باشه فعلا. To check it out without him. Okay, not bad. Nice. In real estate, the key is to know the market. This place has been listed for over a month. I'm sure the owner's motivated to rent, particularly because of everything that's going on. Look at the view, guys. در راجع به این جایی که الان اومده صحبت میکنه، میگم مطمئنم صاحب اینجا به خاطر اینکه 1 ماه این لیست شده بعدش نمیاد اینجا رو اجاره بده. That's better than a motel. The house is everything از موتل مثلا یه جورایی مسافرخونه، میگه این از مسافرخونه بهتره. I need to bring my family out and conduct my business. It has 3 bedrooms, a good-sized family room. داره به اینجا به این دید نگاه میکنه که زندگی کنه، حالا خانواده‌اش رو بیاره و به عنوان یک آفیس بیزنسی آدما رو دعوت کنه اونجا با هم حرف بزنن. And a spacious backyard. He wants $3,200 for this place. میگه 3200 تا میخواد بابتش. Let me go see if I can work a deal out with this dude. یه برم ببینم میتونم باشه قول و قرارایی داشته باشم، یه معامله انجام بدم. Hey, this is Brian. Hey, Brian, this is Lewis. الان داره با صاحبخونه صحبت میکنه. برایان اسم اونه و اینم که لوئیس. Curtis, I'm over at your property over on Corona. میگه که یه شهری هست اونجا کرونا اسمشه، الان این خونه اونجاست و داره بهش میگه که من الان اونجام. Corona. Can you believe the name of the place is Corona? میگه باور میکنید که اسم اونجایی که من بودم کرونا بود؟ I forgot it was named Corona. Coronavirus. میگه من یادم رفت، یعنی حواسم موقع نبود که اسم اونجا همون کروناست، ویروس کرونا. Serious. جدی؟ You can't even make this up. میگه تو نمیتونی از خودت در بیاری، من این از خودم در نمیارم. You wouldn't even plan on doing this, okay? من اصلا برنامه هم نداشتم که اینجوری بشه. Now, when I found this place, $3,200 a month, I'm like, there's no way I can afford $3,200. میگه وقتی اونجا رو پیدا کردم که 3200 ماهیانه میخواست، اصلا عمرن نمیتونستم پرداخت کنم. A month, unless Matt comes through with the 10 grand, which is an advance on 15% of the company. I want you guys. مگه اینکه مت اون چک 10,000 تایی رو هنوز اوکی باشه و بیزنس رو بتونیم ادامه بدیم و ادامه ماجرا. Understand, I'm not spending my money now. Okay, when I said, hey, Discovery gave me $100, I've only spent $10 of it. میگه که زمانی که $100 دیسکاوری من داد، من $10 رو خرج کرده بودم. And had it replaced 24 hours later تو 24 ساعت بعد اونم حتی جایگزینش کرده بودم. with more money. با پول بیشتری حتی. I've literally never spent any of Discovery's money. من هیچ وقت واقعا پول خرج نکرده بودم اونجا. I'm not going to do this apartment deal unless I can secure the $10,000 advance. من نمیتونم قرارداد اون خونه رو ببندم و نمیبندم مگه اینکه اون 10,000 تا رو بتونم قراردادش رو قطعی کنم، یعنی دوباره اوکیش کنم. On a 15% position in Matt's upside in the new company, which would make me $400,000. و برنامه‌م این بود که 15% اون فروشی که بالای مثلا 300-400 تایی که قبلا میفروخته رو اگه من بتونم برای مت با مارکتینگ ایجاد بکنم، مثلا برسونمش به 3 میلیون، حالا از اون ما تفاوت تا 400,000 تومان گیرم میومد و این 10,000 تا یه پیش پرداخت روی اون بود. In the first year. Now clearly I can't stay in Pueblo for a whole year, but that's what I'm working on to build a. میگه که در نظرم داشته باشید که شاید من اصلا نتونم 1 سال بمونم اونجا که 1 سال مثلا بتونم فروشش رو به سالیانه 3 میلیون برسونم که حالا از اون میزانی که بیشتر از 300-400 هزار تا قبلا بوده بتونم 15% بگیرم. میگه اینو همه فکر کنید بهش، من که قرار نیست 1 سال اونجا باشم، من تو 3 ماه بعد اینو جمع و جورش کنم. Relationship. I will use his money to fund this apartment. میگه من تو ذهنم اینه که پول اون رو، این 10,000 تا رو بعد از اینکه باهاش صحبت کردم به نتیجه رسیدیم استفاده کنم که بتونم حالا این خونه رو اجاره کنم. As my office. به عنوان آفیس خودم. Not as my place to live. I just نه به عنوان جای زندگی. happen to be sleeping in my office. ولی خب من آدمی میشم که توی آفیسش داره زندگی هم میکنه
اوکی. This is going to be temporary anyway. But و خب این در واقع موقته. first I got to work a deal with this cat to see if I can pull it off. همین اول باید یک صحبتی با این بکنم ببینم میتونم باش به قراری برسم. Lastly, let me just unpack this. Notice I don't have the money, but I'm acting like I do. میگه حواستون باشه من پولی ندارم ولی دارم مثل آدمی که پول داره اقدام میکنم، عمل میکنم، نشون میدم خودمو. I'm going to get my apartment. I'm going to secure that deal. من میخوام آپارتمانمو بگیرم، یعنی سر آپارتمان به نتیجه برسم، بعد And then I'm going to go see Matt. بعد برم با مت صحبت بکنم. I'm going to do things in the order that من همه کارا رو به نظمش و به ترتیبش انجام بدم. they lay themselves out to, and I'm going to act like, not fake it till I make it, but I'm going to act like. میگه من الکی اداشو در نمیارم، من واقعا اونجوری انجام میدم. Everything will fall in order because I trust the actions that I do. به خاطر اینکه اعتماد دارم به اقداماتی که دارم انجام میدم، به ترتیب انجام میدم. اول سر خونه به یه قراری میرسم با طرف، بعد میرم پیش مت و اون چک $10,000 راجع به کاربارم باهاش صحبت میکنم و اونو به نتیجه میرسونم. Back to the call. بریم که ادامه ماجرا رو داشته باشیم.